آیا کنکور را راه درستی برای ورود به تحصیلات عالی میدونی؟ آیا به نظر شما وجود مافیای کنکور باور کردنیه؟ تجربه شما یا اطرافیانتون از کنکور در ایران چیه؟ سال هاست در ایران موضوع حذف کنکور دانشگاه‌ها در صدر خبرهای داخلی قرار گرفته، اما هنوز این موضوع عملی نشده و بسیاری اون رو ناشی از وجود مافیایی در عرصه کنکور میدونن که اجازه نمیده شیوه ورود به دانشگاه به روش‌های مدرن‌تر و بر اساس استانداردهای جهانی انجام بشه. در برنامه امشب روی خط از شما می‌خوایم بپرسیم آیا کنکور رو راه درستی برای ورود به تحصیلات عالی میدونید؟ آیا به وجود مافیای کنکور باور دارید؟ تجربه شما یا اطرافیانتون از کنکور در ایران چیه؟ شماره تلفن همیشگی ما 202-205-2654 در اختیار شماست و با ما تماس بگیرید. میتونید شماره تلفن خودتون رو از طریق چت زنده فیسبوک روی خط یا از طریق ایمیل برای ما بفرستید تا خودمون با شما تماس بگیریم. راه‌های دیگه‌ای هم برای ارتباط هست: اسکایپ، پیام‌های صوتی، تصویری و نوشتاری. فیسبوک، اینستاگرام، توییتر و کانال تلگرام صدای آمریکا به نشونی @sendvoa هم در اختیار شماست. من شهرام بهرامی، مجری برنامه روی خط، در نیم ساعت آینده با موضوع کنکور در ایران در خدمت شما خواهم بود. درود بر شما. دهه هاست که در واقع دانش آموزان دبیرستانی از بد به ورود به دبیرستان کم کم دچار اضطراب و نگرانی میشن برای رسیدن به یک مرحله بسیار مهم و حساس در زندگیشون که خب میتونه سرنوشت آیندهشون رو تا حد زیادی رقم بزنه و اون چیزی نیست به جز کنکور. قولی که دهه هاست همراه دانش آموزان در واقع فارغ التحصیل از دبیرستانه و بسیاری از مردم خاطرات تلخ و شیرین خیلی زیادی از این در واقع سد بزرگ در راه تحصیلات عالی دارن. امروز در این برنامه میخوایم بپردازیم به این موضوع و اینکه آیا بر اساس اون چیزی که گفته میشه در ایران چیزی به اسم مافیای کنکور وجود داره که اجازه نمیده دستورالعملی که سالهاست دولت مردا دنبالشن برای حذف این در واقع مانع بزرگ عملی بشه، آیا این وجود داره یا نداره. یکی از کسانی که در داخل کشور یک استاد دانشگاهی به اسم دکتر مجید حسینی از منتقدین جدی کنکور و وجود باندهای مافیایی در کنکور هست که در ابتدای برنامه دعوت میکنم یک ویدیو کوتاه از بخشی از صحبت‌های ایشون رو با هم ببینیم و بشنویم، برمیگردیم و سراغ تلفن‌ها خواهیم رفت. چرا؟ به خاطر که سالانه کتاب‌های درسی عوض بشه، دوستانی که قرار کتاب کمک درسی بفروشن بتونن تجدید چاپ بکنن و کتاب‌های پارسال به درد نخوره. تنها یک انتشارات کمک درسی در کشور، در ماه گذشته 330 عنوان کتاب جدید چاپ کرده، به اندازه کل نشر کشور. و در سال گذشته مبلغ 350 میلیارد تومان به تلویزیون ایران به جهت تبلیغات فقط کلاساش پول داده. غیر از تبلیغاتی که در بخش شهری داده، غیر از تبلیغاتی که در بخش عمومی داده، غیر از پول تبلیغات دیگری که به تلویزیون، فقط در بخش کلاسایی که از تلویزیون پخش کرده 350 میلیارد تومان به تلویزیون پول داده. آیا این منابع مالی و پولی داره از طبقات محروم تامین میشه؟ صحبت های ایشون رو شنیدیم، حالا درست و غلطش شما قضاوت بکنید و البته بیننده هایی که میان روی خط. بریم سراغ اولین تلفن. خانم رویا از شیراز روی خط هستن. درود بر شما خانم رویا. آیا شما یا اطرافیانتون تجربه ای از کنکور دارید و شما شخصا به وجود مافیا در کنکور ایران باور دارین؟ سلام خدمت شما، صدای من میرسه؟ بله بفرمایید، میشنویم. عیش میکنم. من یه دختر 18 ساله دارم. بله. ایشون تجربی هست و ادعای پزشکی داره برای قبول شدن. 3 روز دیگه کنکور ایشون هست. بله. 4 سال حداقل ما هزینه کردیم، حداقل، یعنی سال قبل و حالا مثلا ندید بگیریم.
برای دروس تخصصی مثلا حدود شاید هر درس مثلا 2,000,000 تومان، هر کلاس میرفت 70 نفر سر کلاس بودن، یه عده حتی صندلی نداشتن و ایستاده بودن و دوباره این کلاس های پشت سر هم تا شب تکرار میشد. مثلا اگه فیزیک 70 نفر ایستاده بودن، دوباره هم یه زنگ بعد آقای ایکس چون مشهوره، بعد آقای ایگر کیمی، نفر بعد نفر بعد. و وقتی من این همه هزینه رو میبینم، حالا هزینه مالیش یه بحث جدا هست، هزینه روانیش که این بچه دارن قرص مصرف میکنن، بچه‌ای که خیلی شاد بود، ورزش میکرد، با نشاط بود و واقعا هنوز نیاز داره که کودکی و نوجوانی کنه و قرص خور میشن همه اینا به خاطر که استرس. میتونید بگید چه قرصی مصرف میکنن معمولا اونایی که میخوان کنکور بدن؟ ولی من الان که نسخش پیشم نیست، برای استراب هست. بعد شبا که میگه خوابم نمیبره، یه قرص برای اینکه خوابش ببره. وقتی که اینو میخوره از اون طرف شل و ریلکس میشه، تمرکزش کم میشه برای درس خوندن، که هر بار ما میریم این قرصا رو عوض کنیم. ما تنها نیستیم ها، یعنی همه دوستای من و همکاری من که بچهای کنکور دارن میگن بچه ما هم خب اولش از هم قایم میکنن که بچهشون قرص نمیخوره، ولی خب مجبور میشن بیان میپرسن و من دیدم متاسفانه خیلی اپیدمی هست. بعد داداش خودم هم که روانشناس هست و کلینیک داره، این کلینیک من مملو از بچه های کنکوری هست. حتی امروز بچه من با خود ایشو ارتباط داشت، رفت پیشش و اومد و مجبور شد به هر حال از ایشون استفاده کنه برای آرامش. یعنی چند جور مشاور، یه مشاور تحصیلی، یه مشاور روانی، یه دونه روانپزشک برای دارو و حالا هزینه عیابزاب برای کلاس و جزواتی که میخریم، سنجش قلمتی، دوباره آزمون سنجش. از اینکه حالا این آزمون ها خریده میشه سوالاتشون و من خیلی خندم میگیره، آخه اینا آزمون کنکور اصلی نیست، چرا میرن میخرن؟ بعد متوجه شدم که بعضی ها اینا میخرن که نمرشون بالا باشه و فردا که به طور نامناسب وارد کنکور شدن، یعنی از طریق منطقی نه آزمون، از طریق حالا تقلب میگن صندلی خریدن، به همه ثابت کنن که اینها ببین رتبه قلمچیشون هم بالا بوده، اینا با سوادن و متاسفانه این مافیا هست و دارن هم ایتکاریش نمیشه کرد و ما هم یکی از قربانیان این هستیم. بسیار متشکرم خانم رویا. تجربیات البته حتی میتونم راحت بگم بهت‌آوری بود از آنچه که شما توصیف کردید در مورد فرزند خودتون و دوستان فرزندتون و اینکه تقریبا همگی درگیر اضطراب و تشویش های بسیار بسیار سخت و هراس‌آور هستند، مجبورن به قرص و دارو پناه ببرن و واقعا آدم باید فکر بکنه دانش آموزی که در اون سن به دارو پناه ببره قطعا به صورت طبیعی و نرمال درس نخواهد خوند و براش آسیب ها و مضراتی خواهد داشت. و این باز برمیگرده به همون ماجرا که کنکور دهه هاست به عنوان یک غول در مقابل دانش آموزان خودنمایی میکنه، اونها رو مجبور میکنه پناه ببرن به جاهای دیگه. اگرچه آرزو میکنم که دختر خانم رویا از شیراز که اولین نفر بودن شرکت کردن در برنامه، امسال در رشته ای که میخوان در بهترین شرایط پذیرفته بشن و ایشون در آینده نزدیک زنگ بزنن و این خبر خوش رو به ما هم و همه بدن و همه کسانی که در کنکور شرکت میکنند آرزوی موفقیت برای همه میکنیم، که اگرچه خب غیر ممکن است همه موفق بشن، ولی آرزو میکنم همه به حقشون برسن. بریم سراغ تماس بعدی. آقای سیامک از ایران، درود بر شما. آقای سیامک، صحبت‌های شما رو می‌شنویم راجع به موضوع کنکور در ایران و وجود مافیا و همه حواشی اون. با درود و خسته نباشید، عرضم به حضورتون که جمهوری اسلامی همه چیش مافیاییه، تنها کنکورش نیستش. بعدم شما نگاه بکنید، اول انقلاب خود خمینی و بهشتی اینا گفتن ما متعهد می‌خوام، متخصص می‌خوام. الان این آقای ولایتی یا لفظندانی لعنتی کدومشون سواد دارن؟ دانشگاه اکثرا بی سوادن، سواد ندارن. من اینو به رزرت خاصی میگم خدمت شما، سواد ندارن. بچه های ما موندن که چه کار بکنن جوون ها؟ یعنی مستحصلن. کشور ایران واقعا مستحصله، واقعا درگیر شده.
یه نفر اون بالا تمرکزه میگه آقا ما نه جنگ میکنیم نه مبارزه میکنیم، همه را علاف و اینون خودش کرده، نه کار، نه زندگی، نه خوراک، نه پوشاک. اصلا مضحکه شدیم با تو با دنیا، اصلا دنیا ما رو دیگه به حسن مضحکه نگاه میکنه. آقای سیامک یه سوالی از شما بپرسم، شما در اطرافیان خودتون، حالا داخل خانواده خودتون یا در واقع نزدیکانتون، بچه ای رو داشتین که با خاطر کنکور و درگیری با کنکور دچار حالتهای نامناسب روحی بشه، به هم بریزه، اذیت بشه، تجربه همچین چیزی داشتید؟ بله همیشه بوده، ولی متاسفانه میخوام بهتون بگم که ببینید سوادی که زمان شما داشتیم امروزه اصلا نداریم، اساتیدی که ما داشتیم امروزه اصلا نداریم. آقای ولایتی یه شعر دادن دستش زیر میز آخر گرفت خون، اینقدر این بابا بی سواده. یعنی یه شعر حافظی که یه بچه 4 ساله میتونه بخونه این بلد نیست بخونه. حالا چجوری 37 شغل رو مصادره کرده و ما 1000 میلیارد داره میدوزه بماند؟ ارواحات دوزی بهترین کشور ایران رو دست نداره، همه دوزدن. اکثریت غریب به اتفاق 99% این رؤسای جمهوری اسلامی دوزدن. خدا نگهدار. بسیار متشکر آقای سیامک که در برنامه حاضر شدید. نکاتی که ببخشید در برنامه مطرح میشه، نکات حالا بعضیش کلی‌تره، بعضیش خیلی جزئی‌تر به مسائل میپردازه. در پیام‌هایی که به دستمون رسیده بود خیلی ها اشاره به این کرده بودند که عملاً شرایط به گونه‌ای پیش رفته که اگر یک خانواده‌ای تمکن مالی نداشته باشه باید قید دانشگاه رو فرزندش به فرزندانشون بزنن. یعنی چی؟ یعنی که بر اساس مطالعه کتاب‌های درسی به خصوص در سال‌های اخیر تاکید می‌کنن نمیشه وارد دانشگاه شد، باید حتما برن کتاب‌های کمک درسی رو از مؤسسات آموزشی بیرون بگیرن. و این مؤسسات آموزشی صحبت از 1-2 میلیارد و چند میلیارد نیست، صحبت از نزدیک به 20,000 میلیارد تومان گردش در واقع مالی سالانه، شاید هم بیشتر، حتی تا جایی 40,000 میلیارد تومان هم در واقع صحبتش شده. یعنی بسیار بسیار حجم بالایی از پول در گردشه. جایی هم که پول باشه مافیا و فساد قطعا وجود داره، پس نمیشه وجود مافیا و فساد رو در کنکور نادیده گرفت. کمان که همون که اول برنامه خدمتون عرض کردم، سال هاست دولت حداقل در لفظ و کلام تلاش میکنه بگیم ما میخوایم کنکور رو حذف کنیم، الان نه تنها موفق نشده به همون روال سابق داره کار رو پیش میبره. بریم سراغ یک تماس اسکایپی. خانم یکتا از تهران، حالا یا آقای یکتا چون یکتا نوشتن، روی خط هستن. درود بر شما، اگر صدای من رو میشنوید بفرمایید که نظرتون راجع به موضوع برنامه امشب چیست. درود بر شما، خسته نباشید جناب. بفرمایید خانم یکتا، بفرمایید. بله من در مورد، حالا دوست عزیزمون گفتن که واقعا استرس در مورد کنکور وجود داشت. بله من خودم واقعا استرس زیادی داشتم واسه بحث کنکورم، تمام قرصای مختلف مصرف میکردم برای این کار. حالا قرصای ادویه، ببخشید میتونم بپرسم چه جور قرصایی، چه جور قرصی مصرف میکردید؟ اسم مثلا اینا دکتر به شما داده بود یا خودتون از جای خاصی خریداری میکردید؟ گفتم من برای این به قولی اینکه خودم استرسم رو بیارم پایین مجبور بودم قرصای مختلفی متاسفانه مصرف کنم، حتی بدون نسخه و به مالا پیشنهاد میشد. بله. ولی خب مثل الدی و اینها، خب ولی دیگه بالاخره یا ریتالین و اینها. بله. ولی من الان متاسفانه میگم، حالا آدم وقتی میره با این وضعیت کنکوری که الان هست، ما زمان شاه واقعا چی بود؟ یعنی زمان اون قدیمترو وقتی میپرسیم از پدر و مادرم میگن که واقعا نرخ سواد بیشتر بود غیر از این کنکور. یعنی چی؟ یعنی آقا میبینیم که نرخ جمعیت اون زمان، یعنی وارد دانشگاه میشدن و تحصیل میکردن، میدیدیم که یه چیز بالای مثلا 10-20 میلیونه، ولی الان متاسفانه اومده 1 میلیون، اومده مثلا 500,000. اینا خب خیلی بده، نشون دهنده این هست که هر چی ما داریم بیشتر بر این مردم گرده مردم میشیم و میخوایم اینا رو وارد دانشگاه بکنیم نمیتونیم. چرا؟ چون آقا استرس میگیرن،
دوچار بیماری مختلف میشن و خروجی نداره. خب ما باید بیایم و برگردیم به همون در واقع قبل از این نظام رو نگاه بکنیم که چه جوری بودیم مردم. ما هرچی رو اون استرس کمتر باشه بیشتر میریم توی دانشگاه. ممنونم که بالاخره گذاشتید ما صحبت بکنیم. و حالا من میگم باید حالا باز بیشتر مردم خودشون بیان و قضاوت بکنن واقعا ما تحت این وضعیت اسفناک الان مثلا ما چجوری وارد دانشگاه بشیم وقتی که اصلا همش استرس باید بکشیم، همش بدبختی باید بکشیم و آخرش هم ممکنه نریم دانشگاه. خب اول اون زمان مثلا پدر مادر ما میگفتن آقا هر کی میخواست میرفت دانشگاه، هر کی هم نمیخواست نمیرفت راحت. آقا مثلا میگفت من اصلا نمیتونم دانشگاه برم. ولی با این حال نرخ سواد خیلی بیشتر بود از الان. الان ما میبینیم که نرخ سوادی که الان هست از هر به قولی 3 نفر یک نفر رو ظاهرا بی سواد هستن متاسفانه. خیلی متشکر خانم یکتا، خیلی ممنونم که اومدید در برنامه مشارکت کردید. حرفی که خانم یکتا زدن یه نکته توش بود که من اتفاقا از قبل آماده کرده بودم که بگم حتما. ببینید یه چیزی هم که این وسط اتفاق افتاده، این هم البته محصول حالا تفکری است که بعد از انقلاب شکل گرفت. ریشه هاشو من الان نه من کاری دارم نه در تخصص من هست که بخوام صحبت بکنم، ولی چیزی که اتفاق افتاد این که الزاماً پدر مادرها باور کردن بچه ها حتماً باید وارد دانشگاه بشن تا بتونن موفق بشن. نتیجه چه شد؟ همین چیزایی که از اول برنامه تا همین چند دقیقه صحبت شده، آدم هایی که استرس های شدید گرفتن، دچار بیماری های روحی شدن، دچار حتی اون بیماری های روحی به بیماری های جسمی تبدیل شده و و و و هزاران چیزی دیگه، پول های زیادی که هزینه شده و هیچ جا در واقع بازگشتی نداشته، همه اینها جمع شده و تعداد زیادی فارغ التحصیل دانشگاهی داریم که اصلا مشخص نیست اون مدرک تحصیلی رو که رفتن خوندن به چه کارشون میاد. نه با کاری که انجام میدن همخونی داره، نتونستن ازش استفاده بکنن. یعنی این تفکر که همه باید برن دانشگاه. در کشورهای دیگه این تفکر بسیار بسیار متفاوته. اینجا در واقع در کشورهای مثل آمریکا، اروپا، کشورهای ژاپن، نمیدونم کره، کشورهایی که توسعه یافته هستن، در واقع کسانی میرن دانشگاه که علاقمند به علمن، میخوان برن علم بیاموزن، به یک رشته مشخصی از علم علاقمندن و اگر اونجا هم نرن میتونن برن یک مهارتی یاد بگیرن و برن زندگیشون رو بگذرونن و درآمدی داشته باشن. متاسفانه این دوتا خیلی در واقع با هم متفاوته در وضعیت در ایران و در دیگر کشورهای دنیا. بریم سراغ تلفن‌ها. آقای حسن از آلمان روی خط هستن. آقای حسن شما که در آلمان هستید یک مقایسه‌ای میتونید بکنید با وضعیت ورود به دانشگاه در کشوری که زندگی میکنید و آنچه که در ایران و با سد کنکور در واقع انجام میشه؟ سلام علیکم خدمت شما و بینندگان و شنوندگان محترم. خواهش می‌کنم در خصوص سوالی که شما فرمودید و نکته بسیار جالبی فرمودید. من چند وقت پیش من در شهر ماینز آلمان هستم، یه ایرانی رو دیدم که دانشجو فروش فوق لیسانس رشته عمران بود و خیلی محترمانه ازش پرسیدم مثلا که درس خوندن مثلا کنکور در ایران سخت‌تره یا مثلا در آلمان سخت‌تره، شما که در مقطع فوق لیسانس رشته عمران دارید تحصیل می‌کنید، دو سه تا زبونم بلدید. ایشون فرمودن که در ایران واقعا کنکورش خیلی سخته، بار علمی دانشگاه‌های ایران خیلی بالاست، مون تا بعدیش اینه که طرف اونجا فارغ التحصیل میرسه به هیچ جایی نمیرسه. ایشون فهمیدن که در ایران واقعا سخت‌تر کنکور، چیزی که ما تا الان تو آلمان خوندیم شاید مثلا یک دهمش توی سختی یک دهم ایران نبوده باشه. بله آقای حسن، یه ضرب المثلی بود، حالا یه تمثیلی، البته ضرب المثل نه، یه تمثیلی از قدیم بود، میگفتن که در ایران در واقع ورود به دانشگاه مثل یک قیف برعکس میمونه، یعنی شما به سختی از اون دهانه باریکش وارد میشین، از این ور سر میخورین میایین بیرون، دیگه بیرون اومدن ردخور نداره، یعنی فارغ التحصیل میشن همه. در کشورهای دیگه مثل آلمانی که شما هستید قیف در واقع شکل طبیعی داره، دهانش گشاده، خیلی راحت میشه وارد دانشگاه شد، ولی از اون ور خروجش سخته، یعنی باید با سواد و با سخت کوشی در واقع فارغ التحصیل بشین. شاید علتش اینه. بله درسته. البته خب البته به در زمینه کنکور ببخشید بحث خیلی زیاده، مباحث سیاسی کنکور در ایران، مباحث فرهنگیش، مباحث اجتماعیش، اینا خیلی زیاده. منتها چون من خودم تو ایران دانشجو بودم و دهه 60 هستم و واقعا ما مثلا سال 1380 وقتی که ما وارد دانشگاه‌های آزاد شدیم، مثلا یه کلاسی که 20 نفر ظرفیت داشت 60 تا دانشجو اون تو بودن، مثلا ما تهران بودیم، مثلا دانشگاهمون امکان داشت 300 کیلومتر از خونمون
فاصله داشته باشه. با همه این سختی ها رفتیم، ما یه بار از استادمون پرسیدیم که نظر شما چیه، چرا دانشگاه اینطوریه؟ گفتش جمعیتی که در سال 60 به وجود اومد تو ایران برای اینکه این جمعیت رو کنترل کنن و برای اینکه مثلا شما الان به سن کار رسیدید، کار ندارن، به سن ازدواج رسیدید، مبانی ازدواج رو ندارید، هیچی ندارید، دانشگاه رو تو ایران مثلا دانشگاه آزاد بالاخص درست کردن که فقط عقب بندازن. مثلا شما قراره تو 20 سالگی مثلا وارد بازار کار بشین، چون کار ندارن یه چند سال دانشگاه درس بخونید تا به عقب بیفته. و واقعا من الان که خودم به اینجا رسیدم میدونم که واقعا خیلی از دانشگاه ها، خیلی از رشته های دانشگاهی ما فقط به خاطر این بود که انسان ها رو به عقب بندازه. متشکرم آقای حسن از شما که در برنامه حاضر شدید و نظرتون رو فرمودید. در واقع توضیحات آقای حسن بود راجع به مقایسه در واقع آنچه که در آلمان هست و ایران، و خب به حال این مقایسه ها میتونه یه ذره به شفافیت بحث امشب ما کمک کنه. بریم سراغ تلفن بعدی که آقای جمشید از تهران هستن. درود بر آقای جمشید. آقای جمشید، نظر شما راجع به موضوع برنامه امشب و وجود مافیا در کنکور ایران میشنوی؟ آقای بهرامی، این برنامه کنکور جوان ها میرن، پسر ها میرن شرکت میکنن تو کنکور برای اینکه خدمت سربازی ندن. وقتی که تو کنکور رد میشن اینا میرن خدمت سربازی، نمیتونن خدمت سربازی رو تموم کنن، یا باید خودزنی بکنن یا اینکه خودشون رو مریض جلوه بدن از خدمت سربازی بیان. البته کنکور آقای جمشید دخترها هم شرکت میکنن، در واقع نصفشون پسر ها هستن، اگرچه الان دخترها بیشتر از پسر ها شرکت میکنن. سربازی برن، اکثرا میخوان نرن خدمت سربازی، میدونی چجوریه؟ میخوان خدمت سربازی نرن، نمیخوان پادگان برن، نمیخوان درگیر جنگ آخوندی بشن، میخوان اصلا به سپیه جنگ آخوندی نرن، نمیخوان برای وطن ملا بجنگن، میخوان فرار کنن نرن، راحت باشن برن دکتر بشن، دکترم نمیشن، مهندسم نمیشن، کنکورم رد میشن، بعد چی کار میکنن؟ میرن یا خودزنی میکنن که خدمت سربازی نرن، یا میرن خودشونو به مریضی میزنن، یا میزنن به جنون. یکی از این سه تا، یکی از این سه تا رو انجام میدن که به خدمت سربازی نرن، چون تو کنکور قبول نمیشن. کنکور دانشگاه خیلی سخته، هم ریاضی سخته، هم علوم تجربی سخته، جوریه که از هر 10,000 نفر شاید یه نفر به زور قبول شه. بله، متشکر آقای جمشید، خیلی ممنون از شما که در برنامه مشارکت کردید و نظرتون رو گفتید. در واقع نکته ای هم که وجود داره اینی که حالا ایشون اشاره به بحث سربازی کردن، اگرچه خب بعد از سربازی، بعد از دوران دانشگاه هم به هر حال باید سربازیشون رو بگذرونن، ولی خب این درسته، از قدیم به خصوص سالهای در واقع توی دوران جنگ و سالهای ابتدایی پس از جنگ این خیلی پررنگ و بارز بود که همگان تلاش میکردن به یه طریقی وارد دانشگاه بشن که حداقل از اون معافیت تحصیلی چند سالشون استفاده بکنن، مبادا که درگیر جنگ و این داستان‌ها بشن، که خب این یک بخشی بود که الان به نظر میاد حداقل در سالهای اخیر این قضیه خیلی خیلی کمرنگ‌تر شده. بریم سراغ تلفن بعدی. آقای عبدالصمد از آلمان روی خط هستن. آقای عبدالصمد درود بر شما، نظر شما رو می‌شنویم راجع به وجود کنکور در ایران، و آیا خود شما باور دارید که در ایران مافیایی به اسم مافیای کنکور وجود داره؟ سلام علیکم. بله، منم شنیدم این موزل رو شنیدم. بله، از چه حضور به نظر من بهترین راه برای جلوگیری از این مافیا بازی و پارتی بازی و این دکون بازارهایی که باز شده، بهترین راه اینه که اصلا آزمون به کل برداشته بشه، آزمون علمی البته برداشته بشه. بله، چون همه بالاخره دیپلومو دارن، حالا با جزئی بالا پایین همه دیپلمشون رو میگیرن. بله، بعد فقط به اخلاق و به اصطلاح گزینش اخلاقی و گزینش محلی و گزینش اطلاعاتی که اینا باید چیز کنن، به اصطلاح رسیدگی بشه، اینو قوی کنن که بچهای حزب اللهی، بچهای مؤمن برن دانشگاه که بتونن بعداً به اسلام انقلاب خدمت کنن. اگر... حالا آقای عبدالصمد، اگر فقط گزینش بر اساس اخلاق و حزب اللهی بودن باشه، به این معنا میشه که مثلا میگم تمام دانشجویان پزشکی رو باید از بین بچه های مذهبی و حزب اللهی گزینش کنن، آیا بین اینها بچه های کم هوش، کم سواد، اینها وارد رشته پزشکی نمیشن و سلامت جون مردم در آینده به خطر بیفته؟ من عرض کردم که اولا که هر کسی که دانشگاه، حداقل اونی که وزارت فرهنگ و آموزش عالی رو میگم، نه دانشگاه آزاد، وزارت فرهنگ حداقل باید دیپلم داشته باشه، یعنی قبولی دیپلم داشته باشه. بله، اون که درسته، سوادی داره،
بله. الان تصور کن شما بین من و شما، شما باشید یه دیپلمه خیلی با سواد متوسط، شما باشید یه دیپلمه متوسط، من باشم یه دیپلمه خیلی خیلی با سواد ولی بی دین، ولی شما یا انسان مؤمن و حزب الله باشید، خودم ما برای اون جامعه اسلامی نفعمون بیشتره. منی که برم اونجا بعد چند سال بذارم بیام اینجا تو آلمان اشغال کنم یا آمریکا، یا شمایی که حزب اللهی و بچه مؤمن هستید و سوادتون هم متعرض متوسط باشه، بعد داخل ایران هم خدمت کنید به جامعه اسلامی، کدوم بهتره؟ الان مثلا اون گروه اون سران فتنه که میان اینجا صحبت میکنن مثل اون رحیمی هست، حالا اسم نبرید، شما نظرتون رو بگید، دوستان دیگه هم حالا اونا هم اسم شما رو میبرن، ولی کلا من سفارش میکنم کسی اسم نبره، راجع به نظرتون صحبت کنید. منظورم اینه که افراد ضد انقلاب که میگن علیه اسلام علیه انقلاب حرف میزنن، خب اینا رو حالا بفرستیم مثلا لیسانس فوق لیسانس و دکترا هم بگیرن، آخرش هم میخوام بیان ضد انقلاب بشن، ولی یه بچه مؤمن که باشه بله. هم لیسانسشون یا فوق دیپلم لیسانس فوق لیسانس دکترا و الی آخر، اما به اسلام انقلاب و به رهبری هم خدمت میکنن. خیلی متشکرم آقای عبدالصمد، که در واقع آقای عبدالصمد نظرشون بر اینه که خیلی دنبال در واقع مسائل علمی و اینجور مسائل نباید باشیم، باید گزینشی بچه های مذهبی و حزب اللهی رو وارد کنیم که تا بتونن به انقلاب و رهبری و اینها خدمت بکنن. به حال نظرشون بود در برنامه مطرح کردن. بریم سراغ خانم فریبا، نفر بعد روی خط هستن. درود بر شما خانم فریبا، نظر شما رو میشنویم در مورد وجود مافیای کنکور در ایران و اساسا نفس وجودی کنکور. سلام، من الان عبدالصمد رو شنیدم، هم حرف خودم رو میزنم هم یه جورایی میخوام خطاب به ایشون صحبت بفهم. کنم دیگه برنامه شنیدم به قصد سران فتنه، خیلی خوشحالم و افتخار میکنم، من ضد انقلابم، جزو سران فتنه هم اگه به حساب میام که بیام. میخوام به آقای عبدالصمد بگم من یه زمانی بسیجی بودم، مسئول بسیج بودم، سپاه ورودیا داشتم، خیلی از مسئولای سپاه منو میشناختن، ولی آقای عبدالصمد شما و امثال شما امروز نقطه مقابل من هستید، به خاطر اینکه من ذات این انقلاب رو دیدم، ذات کسایی که انقلاب کردن، ذاتشون فتنه است، فساد، بدآموزیه. اخلاقی که شما اسم میبرید متاسفانه تو هیچ یک از این مراکز بسیج و سپاه ندیدم. حالا خانم فریبا یه مقدار چون آقای عبدالصمد هم خودشون راجع به موضوع برنامه صحبت کردن، شما هم راجع به موضوع برنامه جوابشون رو بدید. ایشون میفرمایند که بچه های حزب الله انقلابی رو بیاریم که بتونن کشور رو در واقع به رهبری و کشور خدمت کنن. خب الان هم مشخص شده دیگه، 40 ساله دارن خیلی خالصانه خازانه خدمت میکنن، خیلی ممنون، لطف کنن حالا برن کنار. حالا 40 سال ایشون که از اخلاق میگه، یه اخلاق خصوصیتش تواضع و فروتنیه، خب تواضع نشون بدن، برن کنار، بذارن 40 سال یه گروه دیگه بیان، شاید حرف جدیدی برای گفتن داشته باشن. این مافیا کنکور که شما میفرمایید، کشوری که خب سردم داراش همه بر اساس به اصطلاح اخلاق دارن کشور رو اداره میکنن، خب یکیش هم کنکوره دیگه. یه زمانی سال 57 انقلاب شد، یه انقلاب فرهنگی رخ داد، یه مدتی دانشگاه ها تعطیل شد، بعد کتاب های دانشگاه و مدارس رو مطابق اصول نظام به اصطلاح اسلامی خودشون تنظیم کردن. حالا حتی ما هم اینه، اگه قراره که این مشکلات حل بشه، هر فقط یه چیز آقای بهرامی، سرنگونی یه سردمداران نظام، یعنی اگه این پدر مادرهایی که بچه هاشون کنکوریان میخوان برن کنکور و دغدغه آموزش علم دارن، یه خود اگه غیرت و جنم از خودشون نشون بدن، به جای اینکه اینقدر به فکر کنکور باشن استرس بندازن تو جون بچه هاشون، به فکر سرنگونی نظام باشن، به اعتقاد من موفق تر خواهند بود. بسیار متشکر خانم فریبا که بیننده همیشگی که اومدید و شما هم نظرتون رو گفتید. فرصت زیادی تا پایین برنامه نیست، یک جنبندی کلی بکنیم. در ابتدای برنامه یک ویدیوی پخش کردیم از آقای دکتر حسینی نامی که در ایران از منتقدین جدی کنکور و مافیای کنکور هستن، یه صحبتی رو ایشون لابلای کلامشون مطرح کردن در مورد اینکه کتاب‌های درسی مرتباً سال به سال محتواش عوض میشه، یعنی یه چیزایی رو حداقل توش تغییر میدن، به این دلیل که مؤسساتی که کتاب‌های کمک آموزشی چاپ میکنن سال جدید بتونن یه کتاب دیگه چاپ کنن، چون اون پارسالیه رو اگر یک کسی استفاده کرده نده به دوستش بگه دیگه اون دیگه به درد نمیخوره، اون مال پارسال بود، امسال لازم داریم. و من داشتم به این فکر میکردم که مگر ممکنه که بدون وجود مافیایی که در داخل دل خود آموزش پرورش حضور داره
بشه همچین تغییراتی در کتاب‌های درسی داد. یعنی چی؟ یعنی این گردش ده‌ها هزار میلیارد تومانی سالانه کلاس‌های کنکور، کتاب‌های کنکور، یک بخشیش وارد وزارتخونه آموزش پرورش میشه و دستاندارکاران و تصمیم گیرندگان اون در واقع وزارتخونه رو ترغیب میکنه که هر سال کتاب‌های درسی رو به شکلی تغییر بدن، به نوعی که مؤسسات آموزشی بتونن بر اساس اون کتاب‌ها کتاب‌های جدید چاپ بکنن. اونجوری که ایشون میگفتن 330 عنوان کتاب در یک ماه چاپ بکنن که با قول ایشون برابر با کل نشر سالانه ایرانه. ممنونم که در این برنامه مشارکت کردید. دیدید ما رو تا فردا شب که با موضوع دیگه در خدمتتون باشیم. شب و روز همگی شما عزیزان خوش و بهروز. این صدای آمریکاست.